درود بیکران، روزگار بخیر باشه. بیایم یه تحلیل هم بیت کوین و هم اتریوم و نسبت اتر به BTC رو هم بیایم با هم بررسی بکنیم تا روند پیش رو ببینیم به کدوم سمت خواهد رفت. اولین فاکتور و اولین ارزی که بررسی میکنیم خود بیت کوین هستش که و همونجور که میبینی تو شرایطی که قرار گرفته من اومدم سطوح مختلفی رو که پیش روش هست رو کامل مشخص کردم. یکی 119,467 حالا میگم اینا همش بابت نقدینگی هایی هستش که در این مناطق قرار گرفته. بعدیش حدود 120,399 تاست و بعدیش هم که 120,988 تقریبا 121,000 تا هست و در نهایت هم که این بالاترین سطحی که دیده بود 120,267 هستش. ببینید چیزی که باعث حرکت BTC خواهد شد فقط و فقط نقدینگی هایی هستش که بایستی تزریق بشه به این مارکت. تو این 2 3 روز گذشته اتفاقی که افتاد چی بود؟ اتفاقی بود که توی BTC یواش یواش ما این سری نقدینگی ها تخلیه شد. یعنی ETF های بیت کوین که سهم بسیار مهم و عظیمی توی مشخص کردن روند دارن، اینها یه سری خریدهایشون رو کمتر کردن و شرکت گلکسی اومد حجم سنگینش رو فروخت و کسایی بودن که در واقع تاثیرگذار بودن دیگه. ولی خب بیت کوین خودش رو نگه داشت، یعنی ما انتظار یک اصلاح عمیق‌تری رو ازش داشتیم، ولی BTC تونست خودش رو در واقع نگه داره و اون حجم ریزشی رو که مد نظر بود رو نداشته باشه. به همین خاطر امیدها نسبت به اینکه بتونه این گام رو به سمت بالا بشکنه، بره به سمت بالا، یه خورده در واقع بیشتر شد و اگر که بتونه اون حرکت خودش رو ادامه بده به سمت بالا تا 130,000 تا براش قابل دسترسی هستش و انتظاری که میرفت که یهو مارکت یه ریزش سنگینی بکنه الان یه خورده کمرنگتر شده. حالا باز هم امروز یک شنبه است، فردا که بازارهای مالی جهانی باز میشن باید ببینیم که به چه صورتی خواهد بود. و حالا من این عددها رو مشخص کردم، این رو پاک میکنم که نمودارمون شلوغ نشه. ببینید مثلا به اندازه همین گام بخواد حرکت بکنه از اینجا بره به سمت بالا تقریبا تا 130,000 تا میره. به اندازه این قاعده‌ای که من کشیدم بخواد حرکت بکنه به اندازه مثلا تا 126,000 تا میاد. پس اینا همش فعلا نشانه های بدی نیستش، هرچند که در یک مثلثی قرار گرفته که اصطلاحا به مثلث میگن مثلث کاهشی و احتمال اینکه حرکت به سمت پایین رو داشته باشه رو هم در این مدل بیشتر در واقع احتمال میدهند. ولی رو قاعده نقدینگی که ورود داره میکنه احتمال میدم که بتونه روندش صعودی باشه. خب بریم راجع به اتریوم هم یه صحبتی با هم داشته باشیم، ببینیم وضعیت اتریوم به چه صورتی هستش. ببینید اتریوم یه جورایی وضعیت به نسبه شاید بهتری رو در واقع نسبت به بیت کوین داشته باشه. اتریوم اصخایی میکنم، اتریوم در مقابلش ATHش قرار گرفته، یعنی مثل بیت کوین نیستش که ATH های جدید زده باشه و همچنان داره تلاش میکنه تا به یک سقف جدیدی برسه. بیت کوین سقف رو زد و حالا اصلاح کرد، ولی این یکی داره تلاش میکنه که به اون سقف‌های جدید خودش برسه. 4110 وضعیتی که داره، گام‌های حرکتی که در اتریوم میبینیم نسبت به بیت کوین وضعیت بهتری داره، یعنی به احتمالی که اتریوم 4000 تا رو ببینه خب بیشتر هستش تا به نسبه اینکه ما خیلی امید داشته باشیم مثلا بیت کوین ارز سنگین تره بده. هرچند که بیت کوین دامیننس بالایی داره و وقتی حرکت میکنه بازار رو با خودش جابجا میکنه، ولی اتریوم با توجه به اینکه نقدینگی همین چند وقته اگر ETF هاشو چک بکنید روزهایی که بیت کوین منفی بوده هم اتریوم ETF مثبتی رو داشته و خب این هم به نفع خود اتریوم هم به نفع توکن های
EVM کامپتیبل هستش کلا و هم به نفع حالا لایه دوم ها و کلا فناوری هایی که دارن رو حوزه اتریوم کار میکنن، خب براشون خیلی مفیدتر هم بود و سودهای بیشتری رو هم نصیبشون کرد. قصه که داره اتریوم هستش که احتمال زیاد یه حرکتی رو به سمت بالا تا حدود 4000 تا داره و تا 4000 تا رسیدن برای چیز سختی نیستش. بریم سراغ نسبت اتریوم به BTC که وضعیت در واقع یک سری از آلت کوین ها رو مشخص میکنه. اون رو هم که میبینیم وضعیتی هستش که همچنان درسته که حالا قله های یکسانی تقریبا اینجا تشکیل داده، ولی گام بدی رو نداره. یعنی احتمال اینکه بتونه بیاد تا این لول ها که اومده و خودش رو برسونه به این لول ها هم وجود داره. باز هم باید ببینیم که نقدینگی در بازار چه تصمیم نهایی رو برای بازار خواهد گرفت. فعلا شرایط بدی نیست و حالا باید ببینیم وضعیت به چه صورت به پیش میره. مراقب سرمایه‌تون باشید.